توی یه جنگل تن خیس کبود، یه پرنده آشیونه ساخته بود. خون داغ عشق خورشید تو سرش، جنگل بزرگ خورشید رو پرش. تو هوای آفتابی رو درختا میپرید، تنشو به جنگل روشن خورشید میکشید. تا یه روز ابرای سنگین اومدن، دنیای قشنگشو به هم زدن. هرچی صبر کرد آسمون آبی نشد، ابرها موندن هوا آفتابی نشد. بس که خورشیدشو تو زندون سرد ابرا دید، یه دفعه دیمونه شد، از تو جنگل پر کشید. زندگیشو تو جنگل جا گذاشت، رفت و رفت ابرا رو زیر پا گذاشت. رفت و عاقبت به خورشیدش رسید، اما خورشید به تنش آتیش کشید. اگه خورشید یکی تو آسمونه، مرغ عاشق روی زمین فراوونه. روزی یکی به بالا چشم میدوزه، میره با اینکه میدونه میسوزه. من همون پرنده هستم که یه روز خورشیدو دید. اسم من یه قصه شد، این قصه رو دنیا شنید.